میگن آقا کعبه در اون زمان بتخانه بوده، چه فضیلتی در ولادت حضرت علی در میان بت هاست؟ جواب: پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم در مکه وقتی میخواست به سمت بیت المقدس یا بیت المقدس نماز بخواند طوری میایستاد که رو به کعبه باشد و بعد از کعبه بیت المقدس. وقتی که رفتن مدینه هنوز در کعبه بت هست، کعبه در اختیار کفار قرار داره، قبله عوض شد، پیغمبر به سمت همین کعبه‌ای که توش 360 بت بود نماز میخوند. وقتی اومدن برای عمره و بعد برای حج بعدش در سال بعدش، دور همین کعبه‌ای که بت درش بود طواف کردن. کعبه شرافت خودش رو داره، اگرچه یک عده جاهل و نادان درش بت قرار داده باشن، این دلیل نمیشه که کعبه از شرافتش افتاده باشه. بنابراین این بهانه شما وهابی هست. این نکته اول. نکته دوم، همین کعبه‌ای که درش بت بود خدای متعال ازش حفاظت کرده. اون زمانی که حمله کرد ابرهه برای تخریب کعبه و بعد حضرت عبدالمطلب آمد و پیش ابرهه گفت من شترهامو میخوام. گفت تو کی هستی؟ گفت من بزرگ بنی هاشمم. گفت شنیده بودم خیلی آدم بزرگی هستی اما از چشم من افتادی. گفت برای چی؟ گفت توقع داشتم بیای و از خانه ای که برای شما مهم است دفاع بکنی. گفت انا رب الابل وللبیت رب یحمی. من صاحب این شترها هستم نه صاحب کعبه. کعبه خودش یک صاحبی داره که ازش دفاع میکنه و همین هم شد. با وجود اینکه کفار در داخل کعبه بت گذاشته بودن، خدا از کعبه دفاع کرد. یعنی خدا از اون بت‌ها دفاع کرد. آقایون وهابی که منکر این فضیلت میشین.